حکومت حجاج ابن یوسف ثقفی. قتل حسین آنکه آزرده شد، سوی تخت مصعب سرش برده شد. نبگذشت چندی از آن ماجرا که بگرفت عبدالملک کوفه را. گریزند مصعب به دام افتاد، از آن مسند و احتشام افتاد. و عبدالملک عرضه شد چون سرش، زمان سخت خندید در بسترش. که عبدالملک تا چارد به بار، کنون آل مروان در آغاز کار. قلم در نخستین رهش چون زدم، ستم چشمکی زد که من آمدم. یکی زان جنایت گران زمان، بر ایران ویرانه شد حکم ران. که حجاج شد نام ننگین او، که لعنت به نام و به آیین او. ستم جفت او بود در زادنش، به هنگام در خشت افتادنش. سیه نامه انصاف را بو نکرد، به سوی مروت دمی رو نکرد. سر بخشش هیچ موری نداشت، به کشتن دلش هیچ شوری نداشت. عجب آن که با نام دین کشت و بست، مبادا به ایمانش آید شکست. در اندیشه اش جای رأفت نبود، نشانی از او در محبت نبود. چنین کس به گاه حکومتگری، چه در خود ببیند به جز برتری. نخستی نمودش تقلب نما، که با مردمم ماز مردم جدا. غرورش به هر خانه ای در حضور، وجودش به هر دیده ای دور دور. چنین شخص حکمش چنان سهمگین، که در هر کلامش ستمها عجیب. نمی دید حجاج را کس به چشم،
به هر خانه، اما از او بانگ خش به هر بزدلی کو خبرچین از او، عطا گشت پاداش و تحسین از او. حکومت چو دوری ز ملت گرفت، تجسس رکاب حکومت گرفت. حکومت چو از خلق برتر نشست، تکبر در آشتی را ببست. حکومت چو مردم کشی پیشه کرد، به هر سینه ای کینه ها ریشه کرد. حکومت که جز بر جنایت نرفت، از او جز به لعنت حکایت نرفت. حکومت که بنیاد بر خون نهاد، به خونشویی از خیش سرمایه داد. حکومت مسلح چو شد با گزاف، به گفت و به کارش دو صد اختلاف. چنین بود حجاج مؤمن نما، چو شد با امارت سرش آشنا. کنون از شجاعان این سرزمین، یکی قصه بشنو ز گردی گزین. جوانی سلحشور و بر نفس چیر، که بود از موالی در ایران پیر. روانش چو تاب حقارت نداشت، دل دیدن قتل و غارت نداشت. چو خود را سزاوار خفت ندید، موالی شدن را مروت ندید. چو مادر ورا نام فیروز داد، ز خردیش بخت شب افروز داد. نمی ساخت با خاریش چون که نام، برو لحظه ها چون که می شد حرام. شبی پرسش از خیش آغاز کرد، در گفتگو را چنین باز کرد. که ای پور ایران زمین کیستی؟ تبارت کجا رفت و خود چیستی؟ سکندر چنین واژگونت نکرد، ز فرهنگ یونان زبونت نکرد. در این تازیان برتری تا چهد؟ در این بدویان خودسری تا چهد؟ همین آل مروان کجا بودند، چو والا پدرهای ما بودند؟ کنون از چه ما را به خاری کشند، به دریوزگی در سهاری کشند؟ اگر روح شاپور پرسد ز ما، چرا این حقارت جوابش کجا؟ اگر روح کسرا کند پرس و جوی، که چون شد مدائن چه بازخ بدوی؟ نهیبی به خود داد فیروز راد، برا شفت و فیروز دیگر بزاد. دیگر این نه آن شرمگین مرد پیش، که می کرد آن سرزنش ها به خیش. همان شب چو رعدی صدا برکشید، ندایش به صدها موالی رسید. سحرگه به گردش هزاران جوان، به همراه بن اشعث پرتوان. گرفتند یک جا سر رستخیز،
که حجاج رو آورد بر ستیز. ز حجاج و فیروز دینارها جوائز همی گشت، با جارها که هر کس سر آن یک آورد به پیش، بگیرد از آن دیگر انعام خیش. خلایق به هم ریخت با های هو، ز انعام ها شد بسی گفتگو. یکی گفت فیروز مالش کجاست، یکی گفت در کار تطمیع ماست. یکی گفت حجاج خود سروریست، که هر ناخونش برتر از افسریست. یکی گفت فیروز جانباز را، نمردیست تنها نهادن به جا. ولی آن همه گفتگوی دراز، نشد هیچ فیروز را چاره ساز. که او داشت آنگه نیازی دگر، به جانبازهایی از آن بیشتر. صد افسوس فیروز شورید بخت، چو بی پشت برخاست شد کار سخت. پس از یک نبرد دلیرانه، حصاری بشد در دغل خانه. چو صاحب سرا ترس حجاج داشت، به روی سر مردمی پا گذاشت. به آدم کشان راه دیگر نمود، که آیند شب در سرایش فرود. که در خواب فیروز آید به چنگ، نیازی نباشد به قوای جنگ. ولیکن نه فیروز ناپخت مرد، که خسبت جدا از سلاح نبرد. و یا آنچنان خواب سنگین رود، که هوش از سرش روی بالین رود. صداهای پا راز در چون شنید، و همراه یاران خود برجهید. چون مردان تازی درون آمدند، تو گفتی به گرداب خون آمدند. شبی تا سحر جنگ و کشتار بود، پر از خون در و سقف و دیوار بود. در آن تنگ جا کشته برهم فتاد، جسدها ز آدم بر آدم فتاد. سحرگه که فیروز تن خسته شد، دگر ضربت تیغش آهسته شد. رمق رفت و پایش به لرزش نشست، توانش سراپا به کاهش نشست. چو از هر طرف ناتوان شد تنش، کمندی فکندند بر گردنش. کشیدند خونین تنش را به راه، کشاندند تا ساحت قتلگاه. از آنجا که حجاج با بخت خیش، جلوس ستم داشت بر تخت خیش. چون سرکشی در موالی بدید، خروشی چو دیوانگون برکشید. که ای ناکس پست پایین نژاد، که برگشتی از دین و از اعتقاد. سزای تو اکنون به دست من است، بدان کمترین حکم من کشتن است.